بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد
ببخشید از اینکه چند دقیقه بلکه نیم ساعت زیادتر از اینکه باید ما پیشتر شروع میکردیم یک ذره ناوقت شد. به هر صورت بعد از نماز شام مجلس خود شروع میکنیم. اول ما از تشریف آوری شما به محفل راپور سالانه افغان کوالیشن یا اتحادیه افغان‌ها که هر سال ما به قسم رواجی که مانده میگیریم و راپوردهی میدیم، از تشریف آوری شما تشکر میکنم. I thank you all our guests, that you're here tonight for this event of reporting back to the community, which is an annual report of Afghan Coalition to the community. I thank you all of you for coming here tonight and for being patient to sit down extra half hour to start the program. Thank you. So before I start, I will ask Mr. Moman to start our program by reading out verses of Holy Quran. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. ورسوله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا وانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. دیر مننه استاد دکتر سید. ما پروگرام امشب با بیانات چند از اینکه درباره افغان کوالیشن و محفلی که امشب است با چرا ما جمع شدیم شروع میکنم. بعد از او یک چند then I will just first I will start in Farsi a few words and then I will just go very briefly in English. And I'm really sorry that we will not do all the and we don't have the simultaneous translation for you guys, and most of the speech is going to be in Farsi, so be patient with us tonight, okay? On some issues we probably, hopefully we have some diagrams that doesn't need any languages, okay? دوستای عزیز، بازم از تشریف آوری شما تشکر میکنم. ما وحید مومند هستم، رئیس بورد اتحادیه افغان‌ها. و نمایندگی از اتحادیه افغان‌ها میخوایم که پروگرام امشب یک بسیار مختصر درباره‌اش گپ بزنیم. این پروگرامی که امشب ما داریم، این پروگرامی است که ما هر سال اینو میگیریم، سالانه، یک پروگرام سالانه است و این پروگرام مخصوصاً به خاطر راهبردی فعالیت‌های یک ساله افغان کوالیشن برای کمیونیتی است. چرا این کار میکنیم؟ برای اینکه اتحادیه افغان‌ها یک سازمان اجتماعی است که مربوط به کمیونیتی است، از خود کمیونیتی است و برای کمیونیتی است و در خدمت کمیونیتی است یا جامعه افغانی است. به اون خاطر ما میخوایم که تمام کمیونیتی افغانی را که در منطقه هستند از فعالیت‌های خود خبر کنیم و نیز درباره بودجه سالانه خود یک مختصراً درباره‌شان برای شما بگوییم. اتحادیه افغان‌ها امسال 18 ساله شد، مثلا 18 سال از خدمتگزاری مؤسسه به افغان‌های ما می‌گذرد. 18 سال پیش البته ما می‌فهمیم که تعداد افغان‌های ما خدا در این منطقه 18 سال پیش اگر حدود 40,000 بود، از 60,000 هم بالا رفته. بعض اوقات میگن که از روی چی میگن که 60,000 یا 40,000. من فکر میکنم کسایی که منسوبین مساجد هستند، اگر ما تعداد مساجدی را که در منطقه داریم و تعداد اعضایی که در اونجا هستند، هر کدام از ما اگر فامیل ما 5 نفر یا 4 نفر 5 نفر فامیل افغان به طور متوسط می باشه،
ما بگیریم به تعداد دقیق است که ما گفتم میتونیم که به این تعداد ما افغانان داریم. وقتی که ما شما فرض میکنیم رقم 50-60,000 بگیریم، 50-60,000 یک شهر است. یک شهر یونیورسیتی 70,000 نفوس داره. بسیاری شهرها که شما به طرف سان فرانسیسکو برین 20,000-30,000 نفوسشان نیست. پس یک نفوس 50-60,000 نفر مشکلات عمده می داشته باشه، پرابلم های عمده می داشته باشه که ما 18 سال پیش وقتی که دمی ایده به فکر ما آمد که ما اگر همه تو یک سازمان خب البته من نمیگم مساجد ما شکر وجود داشتن و تا به امروز هستن، با تمام قوت خود در خدمت مردم در مسائل مذهبی و دینی ما هستن، در مسائل تدفین و تکفین ما هستن، ولی مسائل اجتماعی ما که مسائل مشکلات روزمره ما می باشه برای یک زیربنا ضرورت بود و این به تمامی نمیشد. من در وقت مسئول افغان ساکر لیگ بودم، لیگ ساکر افغانان بودم. رانا جان پوپل مسئول مؤسسه بین‌المللی زنان افغان بود و اینا مسئله رو مطرح کردم که اگر چند سازمان ما گرد هم جمع شویم میتونیم با کمک هم خدمات بیشتر رو بر کمیونیتی بکنیم. در شروع 4 سازمان یکجا شدن و پس آن آستاسه به تعداد 12 سازمان رسید. همین فعالیتایی که ما کردیم جلب توجه شهر فریمونت کرد. امشب we have here Susan from the city of Fremont public relations office. She has been for us forever, you know, since day first. When we started, she has been with us, so, and our supporter of the Afghan Coalition. She remembers that when we started first, we had a small office. Actually, first when we started, we didn't have anything. Then the city of Fremont gave us a small room in the Family Resource Center, which was an office of about less than 100 square foot, probably 80 square foot. And Taibajan Husseini was our program manager there. She was working volunteer there at half a day or then full day for a long time till we get some funding. And so بعد از این مسائل اساس خدماتی که ما کرده رفتیم جلب توجه مقامات شهری را کرد. ما یک سرفندازمی گرفتیم بعض کانتی و غیره. خلاصه حال بعد از 18 سال بعد امروز شکر افتخار میکنیم که وقتی که با یک والنتیر شروع کردیم امروز با تعداد 14-15 نفر فول تایم و پارت تایم در اتحادیه افغانان و 10 والنتیر نیک که شاید بسیار تعداد والنتیرهای زیاد ما همه که در خدمت همین کمیونیتی هستند. اگر شما بعضی اوقات آدم بشنوه که مثلا خب چی میکنن افغان کولیشن یا چی گپا، در هر شهر تعداد کسایی هستند که ضرورت به یک سلسله خدمات دارن، تعداد کسایی هستند که ضرورت ندارن به خدمات. اگر شما در دفاتر دولتی امریکا برین بسیار کسایی هستند که در عمرم دور خود نرفتن اونجا برای ضرورت نداشتن، اما در بسیاری وقتا کسایی که ضرورت به مشکلات دارن، پرابلمات دارن، دیگه دارن، شما اگر برین در روزی و افغان کولیشن در طول روز باشین میبینین که ما سالانه بیشتر از 1000 نفر برشون خدمت میکنیم. و البته یک چیزی را میخوایم، دو چیز عمده را برای شما بگم که بسیار قابل اهمیت است. ساختار اتحادیه افغانان بعض اوقات میشه چون که رونا جان البته اگزیکتیو دایرکتور افغان کولیشن است، افغان کولیشن به اینجا نمیرسید. در اون زمان وقتی که افغان کولیشن نو ساخته شد ما رونا جان سوشال ورکر بود، در کانتی کار میکرد با تمام بنفیت ها و اینایی که داشتن. ما در وقت از او خواهش کردیم که اگر تو بتونی بیایی با یک معاشی بسیار کمتر از معاشی که به اونجا برای تو میتن و بدون هیچ گونه بنفیت، نه هلت کیر، نه ریتایرمنت، نتینگ، و اگر همی کار بگیری به خدمت کمیونیتی باشی. و البته قبول کردن و زمان تا با حال شبانه روزه در خدمت هستند و افغان کولیشن واقعا از زمین به این نقطه رساندن و عالم ادامه میدن. ما از دو تشکر میکنیم از زحمتکشیشان. البته ما به نمایندگی از هیئت مدیره افغان کولیشن، چرا رونا جان در دفتر است، بالاتر از دفتر بورد است. بورد تمام مسائل اتحادیه افغانان را بورد زیر کنترل دارد. تمام پالیسی ها، تمام بودجه، تمام موضوعات از طرف بورد دیده میشه و از طرف بورد میشه که شب در اینجا اعضای بورد ما در هستند که ما البته پسانتر شد معرفی میکنم. Let me introduce our board members, Mr. Bruce Green. If you can stand up please.
Mr. Bruce Green has been a supporter of the Afghan community since many years. You know, he's did so many things for our community and for the Afghan Coalition, so that as a part of the board member of the Afghan Coalition, that we always thank him for that. Then Bonnie, she's our secretary. Without her, she's the one that keeps us, straight on all things, schedules, everything. So دیگر اعضای بورد ما البته خازم جان ترین هستند که در مدت بودن نظر مصرفتایی که داشتن کمتر میدیده میشن، ولی یقینا از جمله اعضای بورد ما هستند که در سابق یعنی فعالیت بسیار زیادتر داشتن. البته من خودم ریاست بورد دارم و ناظم مومند است که هم سالهای متمادی میشه که به حیث در بورد دیرکتور ما هستن. ولی آقای رمزی امشب نیستن، مریض بودن. اونا از جمله اعضای بسیار فعال ما هستن که در سوشال ورکر هستن در الامیدا کانتی. ما البته خب به این جمع دو شخصیت را که امرای ما، البته تعداد کسایی که با افغان کوالیشن همکاری کردن و میکنن بسیار زیاد است، ولی دو نفر را که بسیار زیاد همیشه همکاری کردن و کمک کردن میخوایم از یادآوری کنم. یکی حبیب جان زرگه است که اینجا ساده و نه تنها بر افغان کوالیشن بلکه بر تمام کمیته خدمتگار به اسلام و تو والنتیر است که همیشه در تمام مجالس افغانا بوده و فیلم برداری کرده و از طریق تلویزیون به دیگران یعنی برای معرفی کرده زیادتر. من تشکر میکنم از جان زرگه و البته دکتر سفری یونس که از معاون اول کوالیشن همراه ما بوده، به خدمت کمیونیتی خود بوده و در پروگرام خشونت‌های خانوادگی را مدت زیادتر از 15 سال میشه که منیجمنت میکنه و کار میکنه. من تشکر میکنم از دکتر سفری. ما در کوالیشن دو قسمت عمده داریم. یکی خدمات اجتماعی است که هر روزه به مردمی که دفتر میان کار مشکلات دارن، از اوزین گرفته تا مسائل ولفیر تا مسائل صحی دیگه کمک میکنیم. باعث یک برای ریسورس ها رو برشون معرفی میکنیم از هر نگاه. دوم مسئله پروگرام های افغان کوالیشن است. افغان کوالیشن یک سلسله پروگرام ها برای کمیونیتی داده که بسیاری بعضی از این پروگرام ها در شکل خود بی‌نظیر است در کل سراسر امریکا، برای اینکه در کمیونیتی افغانی تنها و تنها مخصوص امو پیاده شده که پسانتر خانم آیده درباره از گپ میزنن و دیگه دکتر سبایده گپ میزنن و دیگه پروگرام ها روناجان و پروگرام منیجرهای ما گپ میزنن. یک موضوع اساسی دیگر که میخوایم بگم و او امی اساسی که افغان کوالیشن بالایش گذاشته شد، یک اساسی بود که باید حسابدهی باشه. حسابدهی از پول کلی که در کوالیشن میایه باید ما حسابدهی داشته باشیم و اون خاطر از شروعی از روز اول ما یک سیستم بسیار قوی محاسبه‌ای را روی کار کردیم که هر فندی که به کوالیشن میایه زیر یک کاست سنتر میره. هر انوایسی که میایه ثبت میشه و مطابق انوایس پول داده میشه. خانم مارتا که امشب اینجا نیست، او اکاونتنت ماست و این خانم است که واقعا یک بلیون هم از پیشش تا بالا نمیشه و بدون اجازه از او که تا اون پول به اون مسلک که اصل نباشه مصرف نمیشه کردن. و از اون خاطر ما در این قسمت از این که ما چقدر پول آمد افغان کوالیشن، چقدر مصرف معاش رفته گرفته، همش قران و قران در حساب است و هر زمان کاسته باشه یک پابلیک رکورد است و ما هر ساله در روز 7000 8000 دلار ما میتیم برای اینکه ما عادت شویم. از اون خاطر مدت چندین سال است که افغان کوالیشن کاملا عادت میشه و تا به امروز فضل خدا هیچ گونه غلطی در سیستم صورت نگرفته که باشه و ما میخواهیم که عادت شویم که همه چیز ما در روی حساب باشه. دیگه من زیادتر just I briefly told about that Afghan Coalition has two main objectives. One is to serve the community as different like people who are coming to the office with different problems, if it's housing, if it's welfare or anything. And the second is the Afghan Coalition programs, which is also unique because some of our programs that we had, like a breast cancer or like the consortium, these are unique for the Afghan community, which is not practiced in many other communities. So, and about the programs,
the program managers will talk about it, so I don't want to, again, thank you all for listening to me, but if there is any questions later, so you can ask. So before I start, I go further with the program, I will ask Robin, from the Healthy Home Program of the Alameda County. He will just come and introduce this program of the Alameda County for just 5 minutes. Very briefly, it's a very unique program, and since he has another engagement and appointment, so we asked him to come here just for a brief time. So then he's going to leave. So this is why we give him time at the beginning of the program. Thank you for coming in. Thank you. Hi, good afternoon. Ruben Briones. I work with Alameda County Healthy Homes Department. You probably have not heard much about us. What we do is we go into the home and we make sure that homes are healthy. So we look at things like lead, any mold, or any asthma triggers in the house. So that's our work. We go into the home. We do a lot of work with lead. And recently, we have seen a lot of families from Afghanistan who have come here, whose children have very high lead exposures. And so we want to find ways to help those families as much as we can. And that's why I'm here, because I want to connect with you. We have materials, but they're in English. We do a lot of work to try to make sure that there's pictures so that people can see where lead can be in their home. But we want to come up with a way to help those families from Afghanistan. And that's why I'm here, because I want to learn and understand and also be able to help those families. So thank you so much for having me here. I'm sorry that I have to leave, but I've already gathered some names and information with people who are going to help me. And anybody else, I appreciate Rona inviting me to come and speak. We very much appreciate any help and assistance in reaching out to the community and in helping them so that their children are not lead poisoned. Thank you so much. یک پروگرام بسیار یونیک است که البته Afghan Coalition امروزی کار میکنه و ما میتونیم معلومات بیشتر بپردیم بعداً. Mr. Ruben از پروژه خانه های صحی Healthy Homes میگن که اینا کار میکنن در Alameda County در قسمتی که مردم یاد بتن چطور میتونن خانه های پاک و صحی داشته باشین و اینا بعضی بروشورهای خود آورده که ما بخیر اینا را به فارسی یا دری ترجمه میکنیم که بسیار مهم است. خصوصا به خانه‌های کهنه شما زندگی میکنین بعضی مواد لد یا بعضی مواد کیمیایی بسیار خطرناک میباشه که توسط از بروشور به شما معلومات میده که شما چی طور میتونین از اینا را از خانه‌تان از بین ببرین که خودتان و اطفالتان با صحت زندگی کنن. تشکر روبن. So we are looking forward to get more brochures and also we can translate if you guys want. Okay? Yes, thank you. So now we have, I'm sorry, second guest from Stop Waste. So he can introduce himself very quickly. Yeah, I'll be very, very quick here. I appreciate everyone's attention. We've got a large crowd. Great to see a strong community out here. My name is Lou Reardon. I work for Stop Waste. We're an agency that serves all of Alameda County on both recycling and waste prevention issues, as well as energy issues. So the young ladies here have some surveys and little brochures. They have good information on easy ways that you can save energy and water around the home. It's a great thing for the environment, great thing for you to help save some money around the around the house.
and just some good resources that are available, and I'm happy to answer questions. And the easiest ways to get more information, there's a great website that's on the brochures, and we also, on the survey, if you put your email address, we send you out a newsletter that has energy saving tips, water saving tips, and lots of easy information, usually low, no-cost things that can save you money and help the environment. So thank you guys for your time, and enjoy the rest of the evening. Oh, and I also have some reusable bags we're going to give out to everybody. So take those when you go to the grocery store. Don't get the plastic bags. Reuse those bags. Thank you, Leo. طوری که لیو آمد که میخواه بر شما انفورمیشن بده راجع به اینکه چطور انرژی سیف کنین، چطور به خانه تان میتونین از برق و گاز یایتان سیف کنین تا همتا بتانین پول کم به او قسمت بتین. و بعض بگاه داره که من میگم برای کسایی که ضرورت داره میتونن بگیرن و همچنین بروشرهای خدا داده و سروی خدا داده که لطفاً خانه پوری کنین که در کدام قسمت در کجا شما معلومات ضرورت دارین که اینا بر ما تهیه کنن. حالا شروع میکنیم در پروگرام خود. اول خواهد از تمام بزرگای خود، برادران، خواهران و مادران عزیز بسیار خوش آمدیم. امروز در این پروگرام روز است که ما میخواهیم از پروژه های افغان کوالیشن و خصوصا به سال گذشته که چی ما پروگرام های داشتیم و چی پروگرام ها ما به ختم رسیده و چی پروگرام ها را ما نو شروع میکنیم میخواهیم بر شما معلومات. کسایی که راجع به افغان کوالیشن معلومات ندارن، افغان کوالیشن به سال 1996 ما این پروگرام شروع کردیم که هدف ما کمک سپورت به کمیونیتی افغان ما یا جامعه افغانی ما در این منطقه می باشد و هدف اصلی ما است که ما چطور بتانیم یک پل باشیم در بین کمیونیتی و پروگرام های حکومتی و غیر حکومتی که بتانیم با این قسمت هموطنان خود کمک کنیم. البته میفهمین افغان کوالیشن یک کمیونیتی بیس نان-پروفیت ایجنسی و بورد ما طور که شما میبینیم متاسفانه امروز آقای رزمی تلفن کردن یک مریض دارن و آقای شجان آمدراست بخیر میایم. فندایی که ما میگیریم فندای ما یعنی انگلیسی دایورس است که ما تمامش پابلیک فاندینگ است، از سیتی آف فریمونت است که برای سوشل سرویسز و مایکرو انترپرایز پروژکت، کانتی الامیدا فور منتال هلت، فدرال فاندینگ which is a new America which is business class accommodation کار میکنیم و همچنین breast health project is funded by federal and also California Public Utility Commission which is we received this funding for how to help our community about their telephone bills. چطور ما میتونیم که تلفن بل کمیونیتی خود ما کمک کنیم و اینا تشریح بدیم که اینا از او با خبر شوند. استاپ ویست پروگرام بود که امی آقا رایتون گپ زدن. البته یک نفر دیگه شان هم پسان میاین که راجع به ریسایکل گپ میزنن امرای شما، چون اونا این روز انتخاب کردن گفتن چون زیادتر کمیونیتی من برای ما جامعه افغانی ما امروز اینجا هستن، از این خاطر گفتن ما میاییم که برشان این مسیج خدا برسانیم. کایزر فاندیشن پروگرام سال نو است که بخیر به این سال ما شروع میکنیم و این راجع به دامستیک وایلنس است و سان فرانسیسکو فاندیشن. راجع به فاینانشل انفورمیشن ما اکاونتنت ما باید میامد خب بر صورت طور که میبینین ما در سال از 2013 یعنی جولای 2013 تا جون 2014 ما تقریبا تا 600,000 ما بودجه داشتیم که هر سال فرق میکنن و توتال ریوینیو سپورت ما کلش نشته است از 587,000 تا 504,000 بوده. توتال اکسپنس ما 577 و از 2013 519,000 و نت اسید 33,000
که یعنی نت اساس و چیزی که ما به دفتر داریم، فرضاً کامپیوتر داریم، دیگه ماشین و آلاتی که در دفتر داریم، میز، چوکی و یا نت اساس و همچنین باز هر سال فرق میکنم. ایره ما مطل هستم وقتی که مارتا آمد با شما بتانه خوبتر برتان تشریح بده. خصوصا من مارتا را گفته بودم که بر شما تشریح بده که چطور فندهای ما کار میکنه. فرضاً از هر پروگرام ما که ما فندش داریم یا بودجهش داریم باید به اون پروگرام خرج شود. فرضاً یک مثال ما از پروگرام منتال هلت ما پروگرام است که بخیر فرید جان وردک راجع به این گپ میزنن و این پروگرام است که زیادترین بودجه ما را دارن و در این پروگرام همراه بعض گروپ های دیگر کار میکنیم که تمامشان معرفی میکنیم و این پروگرام است که ما نمیکنیم که از این بودجه حتی یک پنیشه از این بودجه به بودجه دیگر ببریم یا از یک پروگرام به پروگرام دیگر ببریم. درست است تمامش ما یک جای حساب میشه نظر به پروگرام اکاونتنت کلش به یک بودجه مثل در یک خلطه، اما هر کدام از خود جدا بودجه داره که چه قسمی باید رو پولا خرج شود. البته باز تمامش تشریحاتش بر شما میگم. سرویسز یعنی کارهایی که ما میکنیم، اگر شما در این دایره ببینین سرویسز از cultural counseling زیادترین از health که راجع به مدیکال و بعض ورکشاپ هایی که ما داریم، سوشال سرویس کسایی که میاید که فرموهای خود خانه پری کنن یا میخواین معلومات پیدا کنن راجع به سوشال سرویس و هاوزینگ زیادترین مثلا هاوزینگ است و کالچرال کانسلینگ. کالچرال کانسلینگ چی است؟ کالچرال کانسلینگ نیست که هر کسی که در اینجا زندگی میکنه البته به زبان انگلیسی اینا بلد نمی باشن اینا به افغان کوالشن میرن. وقتی خصوصا کسایی که نو از افغانستان میرن و پیش ما میاین که مثلا ما آمدیم حالا ما چی کار کده میتونم، چی نمیتونم، در کجا برم، کدام ریسورس ها یا بعض پروگرام ها و من در اینجا وجود داره که من از اونها استفاده کنم، کدام مکتب برم، اطفالم کجا برم، تمامش ما میشینیم ذره به ذره همراه کسانی که خصوصا نو آمدن و از اینا تشریح میتیم شما چی کنیم. خصوصا یکی از گروپ بسیار نو که میایه اینا SIV یعنی سپیشل کسایی که ویزه مخصوص گرفتن، اینا ترانسلیتر یا ترجمانا بودن که از افغانستان آمدن، اینا بسیار زیاد میاین فعلا در امریکا وارد میشن. اینا البته وقتی که میان تمامشون بچه های بسیار جوان هستن، اینا نمیفهمن درستی که در اینجا چطور کنن، چطور زندگی خودش شروع کنن و تمامش همیست که ما تمام همی ریسورس هایی که داریم موزینگ و پروگرام ها و یاره برشان معرفی میکنیم. I'm sorry, I was talking about the cultural counseling. There is the most services that we provide. Cultural counseling is a counseling that we do especially for new arrivals. And especially nowadays we receive a lot of special visa, SIV, you know, the people who came to the one who worked with the US Army in Afghanistan and now they are coming here as a, you know, and they get a special visa and they come to the United States. So most of them move to California. And then they, you know, of course they hear about Afghan Coalition, they come to us and they really need to know what to do, where to start, what is the resources, what is housing, you know, where can I go, what should I do? And what we do, we provide this cultural counseling to explain to them, you know, what to do, how to be most successful. You know, especially these young people, we always tell them, you have to go study. You have to go university or college first in order to, if you want to be successful. And also another part of the cultural counseling, which is Dr. Yunus, you know, that he's working with a lot of Afghan families, especially the one who has a domestic violence problems. And it's for us as Dr. Yunus, we always refer it to him, and you do it without expecting anything.
A lot of us, yes, we are receiving, we are getting paid for what we are doing, but not Dr. Yunus. Believe me, there are several times I see him, he coming all the way from very far away, Azores, right, Dr. Yunus, which is all the way down Antioch and up. And just to see this one person, or just to see this one girl or lady who really need help, who really need to want to know what to do with her or his life. Speaking with the public, which is, I'm talking about cultural counseling, is a lot of them for the last year. Mostly cultural counseling, translation we do a lot, because a lot of people who doesn't speak English, they come to us because they get a lot of notices from social services, from SSI, from any other resources that they receive financial. So they come to us and says, what is this? I don't know. So not only we read that, and also we explain it to them, what to do, what to, next, what's your next step, and what you're supposed to do. So that's not only translation, but also a lot of guidance. Immigration, we get a lot of immigration question, which is a lot of people don't know what to do, because, or they want to get their citizenship. One of the most important problem is when they get their citizenship, because they don't speak English, and now they have a problem. How they gonna pass the test, citizenship? So what we do, we have all these questionnaire, which is from citizenship, citizenship test in Farsi. We copy for them and we give it to them. Not only that, sometimes we ask them if they want, they can come in our office. We have some volunteer teachers, then they can, help them to understand or memorize those tests. Community resources, another special program that we have is, for example, a lot of people who come here again, they have a language problem. And they cannot find a job. They cannot go to the colleges, or they cannot, they don't know how to get a hold of somebody. So that's where comes our community resource. We have a lot of connection with our community. For example, there are a lot of women or men that they don't speak English, but they want to work. But nowhere can hire them because of the language problem. But what we have within the community, we have a lot of our community members call us and they said, for example, I need somebody to take care of my mom, or I need somebody to work at home with my mom or with my sister. So what we do, we connect that person with that our community member who is Afghan, so they can work together. So a lot of jobs we created through this. Health services, medical. One of the most important parts is medical, because we really now outreaching our community member to really find out if they do have medical or not. If they don't, so we can apply for them, so we can help them and guide them what to do. Medicare, county clinic is another example, which is we have a very good connection with the county clinic, which is Nazima Jan Moman works with a wellness, what? Hayward Wellness Center, which is, we call it Hayward Clinic. So we really, a lot of people who are a new arrival, when they don't have medical, this is where we send them. And that's where Nazima is, which is help these people to see a doctor, especially the new arrival. Job services, same thing, employment. Why there's a lot of shows, a lot of people work in this. This is not only they found a job with the other job sectors, but also mostly within our community that they found a job, especially with IHSS. IHSS, we have Taiba Jan Hussaini work in IHSS, and that's a good resource for us, because whenever
Taiba need help or want to find about somebody or want to find somebody to work with one of her clients, this is what she comes to us and she says, here I need these many people, send it to us or tell her to call us. So that's a very good connection that we have. Education and childcare is another way we help a lot of our clients to find their own people, to find their own speaking, like Farsi speaking people so they can help their children, take care of their children. Social services, same thing. Social Security Income and SSI, a lot of our clients who are on SSI, they really need our help to help them with their paperwork. Social services, CalFresh and Food Stamp, these are Hadijan Rafi will come and talk to you guys about the program that we just started. Housing, one of the most needed until this Tri-City go to live another city. For example, one of our clients, she has to go all the way now Modesto because she couldn't find a Section 8 or a houses down in this area. This is another program that we are working with another group so we can do advocacy on behalf of low-income people. And that's we participate in some meetings and we want to even participate in some builders, which is in city of Fremont, they start building new section. So we want to be there so we can advocate for behalf of those low-income people. The low-income housing approved, these are some of our clients that we help them to get application so they approved for low-income programs. So now comes to Afghan mental health. John Wardak, I think if you want to come, Afghan mental health is a very unique program. We are very happy. We are working with the different groups and I would like to have them so they can explain it themselves. And Afghan Coalition is very happy and honored to work with these different groups in our community. John, I guess we're not able to make it to a list of people that Dr. Sukuman mentioned. First of all, I'm sure he had a lot of people on his list in 2003 when the coalition was small. We had a small office in the building. It was a proposal, I guess, we and the Cultural Society worked together that we were able to get the current location. تشکر جان بازم ببخشید که من آماره سپیچ نبودم اینجا صرف در قسمت Afghan Mental Health یک پروژه است که کنسورتیوم I'm sorry, I'm going to speak in two different languages, so bear with me. I'll try to mention everything in both languages. پروژه Afghan Mental Health تقریبا 3 سال پیش 4 سال پیش سال 2009-2010 وقتی که الامیر کانتی یک قسمت از پول تکس‌هایی را که از رزیدنت از اینجا جمع میکنن و پول از ستیت دوباره به خود کانتی و کانتی میخواست که او را به خاطر بعض مشکلات صحی یا مشکلات روانی که در جامعه دیده میشه با اون مصرف کنه تا اینکه جلوگیری از اون مشکلات شود. و این پروژه را تقریبا چند انجمن ما باید یادآوری کنم از هم انجمن کوالشن بود و Afghan Professionals Network انجمن است که خودم بود از اون نمایندگی میکنم و انجمن سینیر اسوسییشن یا انجمن کلانسالان افغان که محترم میدهی صاحب اینجا تشریف دارند و همچنان رئیس دکتر صاحب کاظم تشریف آوردند. در این زمان Afghan Cultural Society یا افغانی کلتوری جلدن که امروز نمایششون است که تشریف آوردن نیستند اینجا. به هر صورت اینا هم اعضای از اون پروژه بودن که ما یک جا با الامیر کانتی کار کردیم و کوشش کردیم که خود پروژه منتل هلت برای جامعه نشان برای الامیر کانتی نشان بدیم که ما
افغان ها مشکلات و خصوصی داریم که با دیگر جامعه یا دیگر کمیونیتی اینجا ما سرده میخوره در مثال یا مثلا فرق داره از او بخاطر که ما افغان ها از یک جامعه جنگ زده آمدیم افغان هایی هستیم که اینجا از دوستای خود از وطن خود دور ماندیم زندگی را از نو اینجا شروع کردیم و حتما مشکلات روانی را می داشته باشیم و به این صورت ریسرچی که دیگه قسمت شده بود دکتر سب ستمپل که از کالیفرنیا استیت یونیورسیتی پروفسور از کالیفرنیا استیت یونیورسیتی سندی قسمت ریسرچ کرده بود دکتر سب کلنر از سان فرانسیسکو استیت یونیورسیتی قسمت کار کرده بود اونا هم ریسرچ کرده بودن دیده در جامعه افغانی دیده بودن که افغان ها زیادتر از PTSD یا پست تراما سندروم سفر میکنن یا مثلا این مشکلات داشتن به این صورت ما کوشش کردیم که علمی کانتی رو مجبور بسازیم یا او را بفهمانیم که ما جامعه بخصوص هستیم و اینا یک تداوی مخصوص را کار دارن و در این زمان یک مشکل اساسی ما که چطور چند انجمن که قسمت کار کردن با هم یک جا شدن یک جا برند یک قسمت کار کردن خب I won't capitalize on the differences but just to capitalize on what we have done in Lemar توی هم جزء از چی دست بالا فراموش نکنم که حبیب جان زرگای پیشوری مثل است ما تصرف فراموش کردم حبیب جان زرگای یا لمر تیوی یکی از آنانی بود که از شروع پروژه با ما کار کردن و تا به حال با ما بودن یک رول اساسی را در پخش معلومات در قسمت تداوی روحی یا جلوگیری از مشکلات روحی در جامعه دارند که پروگرامشان همیشه اینجا نشر میشه هر هفته و جامعه میبینن و مستفید میشن تشکر جناب جان I will capitalize on differences as I said but I'm really happy to have a consortium of different organizations Afghan Series Association, Afghan Cultural Society, Afghan Coalition, Afghan Professionals Network and Lemar TV, that's part of it also. Together working on this Afghan mental health project. I'm sorry, I'm not familiar with these. With the slides, okay. So at this point, I want to mention one of our important person who's working with us on this project is Dr. Sibrahmani. خوش آمدید. دکتر سبرهمانی هم یکی از کنسالتنت است که این پروژه رو ما کار میکنه و خوشی ما یک چیزی که ما بسیار میخوایم سر از اون امفاسایز کنیم که ما تونستیم در این پروژه یک کنسورتیوم تمام ارگانیزیشن های اکتیو از جامعه یک جا کنیم و اینا در قسمت های مختلف کار کنن مثلا در قسمت جواناست مشکلاتی که در طبقه جوانا دیده میشه و مشکلاتی که در طبقه سینیرها دیده میشه به خاطر انجمن سینیر اسوسییشن که ماست مشکلاتی که در فامیلا دیده میشن افغان کالچرال سوسایتی و به خصوص خود افغان کولیشن که یک مرکزیت را دارد اینجا کمک بزرگی است که تانسته کستمرها یا فامیلایی که ضرورت دارن که باید بر دفتر بیان اینا همکاری میکنن در قبال از این زیادتر صحبت نمیکنم ما از دو شخصیت بسیار عمده ما که اینجا کار میکنن یکی عادی جان رفیع و اسماعیل جان درمان دکتر درمان یکی از اساتید بزرگی از این پروژه شمرده میشه که با این قسمت هم در افغانستان مطالعه کردن و در افغانستان از پانتون فارغ شدن به قسمت روانشناسی و همچنان در اینجا این پروژه فعال هستن من از دکتر درمان خواهش میکنم اسماعیل جان درمان که پیش بریم یک چند کلمه اونا هم صحبت کردن پیش از اینکه از دکتر سبرهمانی خواهش میکنم سلام to everybody. تشکر خیلی جان از توضیحاتی که دادید. من نمیخوایم توضیحاتی که اینا دادن تکرار کنم. به صورت جای خالص. خلاصه هدفی است که ما بتانیم از طریق پروژه سطح روانی چند کار عمده انجام بدیم. یکی که شرم حاصل و خجالت حاصل از اینکه ممکن است کسی مشکل داشته باشه اینو کم بسازیم. دومی که یعنی ایده که وقتی که ما میگیم صحت روانی یعنی که حتما یک کس مشکل روانی داره امیده نشان بدیم که اشتباه است. ما میگیم صحت روانی ما خود نمیگیم مشکل روانی. به اون خاطر کاری که میخوایم بکنیم این است که در صورتی که کسی هیچ مشکلی نداره ما سطح زندگی زیر بتونه بهتر بکنیم با پخش آگاهی و با بالا بردن سطح آگاهی
و هم بتونیم بخصوص برای افغان ما که حال تازه مثلا موج جدیدی از مهاجرین ما میآید در قسمت تطابق دادن از یا با محیط نو یک مقدار معلومات فراهم بکنیم، بخصوص که این اهمیت زیاد هم داره. ولی ما در ظرفیتی که داریم با توجه به امکاناتی که داریم نمیخوایم شورای بلند بدیم، فقط در اون حد و حدود پروژه و بخصوص با همکاری تمام سازمان هایی که فریجان اشاره کردن و با همکاری زونا به صورت بسیار نزدیک و با پولوسی که دارن این کار رو پیش میبریم. مثال بسیار سادهش رونا جان گفتن، مثال عملی مثلا را بکنیم. یک مهاجری که تازه میایه ممکن است در افغانستان زندگی بسیار خوب داشته باشه، تخصص داشته، کار خوب داشته، به اینجا بسیار ناشناستن، مثلا با محیط کاری آشنا نیستن، با اینکه چطور خانه بگیرن یا چطور مشکلات زندگی روزمره را حل بسازن. این خودش میتونه مقدار فشار سرشان وارد بکنه. ما نمیخوایم که کل این کارا رو بشن انجام بدیم، حداقل میخوایم که اینا را با منابعی که میتونه این خدمات فراهم کنه هم وصل کنیم.